این 7مین اپیزود از پادکست نویسندگی خلاقه و تو این اپیزود میخوام در مورد شخصیت ها صحبت بکنم. به چند تا از بهترین و تأثیرگذارترین داستان هایی که تا حالا خوندین فکر کنید الان. اولین چیزی که بعد اسم داستان میاد تو ذهنتون چیه؟ برای من شخصیت هاست. معمولاً شخصیت ها جلوتر از سایر اتفاقهای داستان تو ذهن ما موندگار میشن. اونقدر به این شخصیت‌های تخیلی نزدیک میشیم که پذیرفتن این که وجود خارجی ندارن سخت میشه برامون. شخصیت‌هایی که فقط در خیال خواننده‌ها زنده هستن. قهرمان‌هایی که باورپذیریشون از انگیزه‌های درونی ما نشأت میگیره. گاهی اوقات مثل یه آینه تصویری از خودمون رو تو اونا میبینیم و از اشتراک‌هامون به وجد میاییم. یا گاهی اوقات دعوت میشیم از تفاوت‌هامون کنجکاو به لذت همنشینی بشیم. شخصیت ها تو داستان مرزهای بلند پروازی ما رو به واقعیت پیوند میدن. باهاشون به سرزمین هایی سفر میکنیم که هیچ وقت فرصت رفتن برامون پیش نیومده. تو کنج خلوت و تنهاییمون پای قصه هایی که براشون پیش اومده میشینیم. انقدر اتفاقهایی که برای این شخصیت ها پیش میاد و نحوه رویاروییشون با این اتفاقات جذابه که برای ساعت ها ما رو مجذوب میکنن. کاری که شاید تو واقعیت غیر ممکن باشه، اینکه کسی برای چند دقیقه به حرفت گوش بده و نخواد خودش صحبت بکنه. کیه که واقعا دوست داشته باشه باور کنه این شخصیت های دوست داشتنی که راجبشون صحبت کردم توسط یک نویسنده ساخته شدن؟ وقتی به شخصیت پردازی تو داستان ها از این دیدگاه نگاه میکنیم به نظر میرسه که باید خیلی سخت باشه و یه استعداد عجیب و یا ذاتی میخواد. درسته شخصیت پردازی تو داستان ساده نیست، ولی یادگیریش هم غیر ممکن نیستش. وقتی که ما یک برنامه منظم داشته باشیم، اول یاد بگیریم که شخصیت چیه و چطوری باید خلقش کنیم، بعد شخصیت پردازی رو یاد بگیریم و این موارد رو تو داستان‌های برجسته بررسیشون بکنیم، میتونیم تو این مسیر درست قدم برداریم. تو این اپیزود این ماجراجویی جذاب قراره براتون کلید بخوره و با هم دیگه شخصیت پردازی و خلق شخصیت رو بررسی کنیم. اول ببینیم این شخصیت داستانی چی هست. شخصیت یا کاراکتر یک انسان، حیوان یا شی هستش که به عنوان یک انسان در داستان معرفی میشه. گفتیم شخصیت یا کاراکتر، انسان، حیوان، شی. مثلا اگه انسان باشه دیوید کاپرفیلد میتونه باشه، حیوان باشه شخصیت‌های قلعه حیوانات میتونه باشه، شی باشه باب اسفنجی دوست داشتنی میتونه باشه. دوتا شخصیت آخر حیوان و شی که شخصیت قلعه حیوانات و باب اسفنجی بودن، با وجود اینکه به صورت فیزیکی انسان نیستن ولی به عنوان یک انسان در داستان معرفی میشن و خصوصیات انسانی دارن. از این جهت ما اونها رو میگیم کاراکتر هستن. پس قسمت دوم تعریف که میگفتش که به عنوان یک انسان در داستان معرفی بشه هم نکته مهمی هستش که باید بهش توجه بکنیم. ولی خب ما تو اکثر داستان بیشتر با اون شخصیت انسانه سر و کار داریم تو داستان ها، مثل شخصیت هایی که مثل دیوید کاپرفیلد و اینها. ولی خب نمونه هایی هم هستن که شخصیت در داستان انسان نیست و رفتار انسانی هم نداره. یعنی مثل باب اسفنجی اون شخصیت های قلعه حیوانات هم نیست. مثلا یه داستانی یه شخصیتی داره که یه گربه است، اصلا هم شبیه به انسان رفتار نمیکنه و به ذات گربه بودنش پایبنده. الان تکلیف چیه؟ آیا ما با شخصیت روبرو هستیم یا نه؟ اینجا باید 2 سوال از خودمون بپرسیم. آیا این موجودیت تغییر ایجاد میکنه و آیا تغییر روش تأثیر میذاره که واکنش نشون بده یا نه؟ اگه جوابمون بله باشه، یعنی تغییر ایجاد کنه و تغییر روش تأثیر بگذاره و واکنش نشون بده، این داستان و این شخصیت میتونیم، یعنی این موجودیت رو میتونیم شخصیت در نظر بگیریم. و این 2 سوال به صورت بنیادی سوالهایی هستن که ما رو راهنمایی میکنن برای اینکه بفهمیم با شخصیت هست تو داستان روبرو هستیم یا نه. تو اول اپیزود راجع به
شخصیت و اهمیتش یکم صحبت کردیم. فکر میکنم دیگه اهمیت شخصیت تو داستان بر کسی پوشیده نباشه و هممون میدونیم که اگه شخصیتی وجود نداشته باشه داستانی هم وجود نداره و داستانی هم شکل نمیگیره. این شخصیت ها هستن که مسیر داستانی رو رقم میزنن. پس اگه میخوایم داستان بنویسیم هیچ راه فراری نیست که روی شخصیت خط بکشه و ما یعنی بتونیم شخصیت رو دور بزنیم، شخصیت پردازی نکنیم. ما محکوم به خلق شخصیت هستیم، محکوم به آفرینش یک انسان توی دنیای دیگه هستیم. شاید داستانی رو پیدا بکنید که مثلا دیالوگ نداشته باشه، توصیف نداشته باشه اصلا، ولی اینکه داستانی رو پیدا کنید که شخصیت نداشته باشه اصلا اون دیگه داستان نیست، اصلا داستان شکل نمیگیره. پس باید شخصیت خلق کنه نویسنده. از این دیدگاه بهش نگاه کنیم اینطوری برداشت میشه کرد که نویسنده انگار خدای داستانه و یکی از مهمترین خلقهاش انسان ها هستن و برای اینکه بتونه نویسنده انسان خلق کنه باید اول خوب به انسان های اطرافش نگاه بکنه و ببینه که چه خصوصیات ظاهری و رفتاری داره اون افرادی که دور اطرافش هستن. اول با خصوصیات رفتاری شروع میکنیم. جدا از کارهای روتینی که همه ما انسان‌ها هر روز انجام میدیم، مثل غذا خوردن، راه رفتن و تفاوت‌های ظاهری که داریم مثل قد و مو و لاغر بودن و چاق بودن، وقتی به آدمای دور اطرافتون نگاه میکنید به اون خصوصیات رفتاری توجه بکنید که باعث شده مثلا عموی شما از همسایه شما متفاوت بشه. اون خصوصیات ما انسان‌ها رو با تمایزها و تفاوت‌هاشون میشناسیم و به ذهنمون میسپاریم. شما میخواید یک کاراکتر یا شخصیت موندگار و متمایز خلق کنید، درسته؟ پس باید روی این تفاوت‌ها و تمایزها تمرکز بیشتری داشته باشید. حالا این رفتارهای متمایز شامل چیا هستش؟ یعنی چه رفتارهایی هستش که یک نفر رو با یک نفر دیگه متفاوت میکنه؟ اولیش خواسته ها، علایق و آرزوهای اون فرده که یه انگیزه‌ایه برای اینکه یک کنشی انجام بده، یک کاری انجام بده. دومی نقاط ضعف و قوت اون فرده. سومی نوع واکنش به وقایع و رفتار دیگرانه، اینکه اون شخصیت اون فرد به رفتار دیگران چه نوع واکنشی نشون میده. وقتی که یه لیستی از این خصوصیات در مورد آدم‌های مختلف در آوردین، ذهنتون از این خصوصیات لبریز شد، کلی خصوصیات رفتاری تو یه دونه سبد انگار گذاشتین و میتونید با این خصوصیات رفتاری پروفایل شخصیت خودتون رو بسازید. چند تاشو مثلا انتخاب میکنید. اگه تازه کارید خب میتونید از افرادی که میشناسید خصوصیات بیشتری رو انتخاب بکنید و فقط یکم کم و اضافه بکنید اون خصوصیات رو، خیلی تغییر زیادی ندید و اکتفا بکنید به اون خصوصیات رفتاری که تو اون فرد دیدید و یه لیست درست میکنید از خواسته ها و علایق اون فرد، از نقاط ضعف و قوتش و از نوع واکنش‌هاش به وقایع و رفتار دیگران. بعد خصوصیات رفتاری میریم سراغ خصوصیات ظاهری یا ظاهر افراد. درست مثل قسمت قبل، تو ویژگی‌های ظاهری هم دوباره به اون قسمت‌های متمایز کننده باید توجه بیشتری بکنید. مثلا بعضی وقتا یه زیگیل یا یه خال روی لب شخصیت رو اونچنان به وضوح در ذهن خواننده ما خلق میکنه که شما رو از توصیف‌های اضافه بی‌نیاز میکنه. خیلی وقتا ما نویسنده‌ها رو میبینیم که چند تا پاراگراف دارن همینطوری شروع میکنن به توضیح دادن، توصیف کردن که این قدش چه جوریه، هیکلش چه شکلیه، موهاش چه شکلیه و شاید با یه توصیف جزئی ولی متمایز کننده بتونه تمام اون پاراگراف ها رو پشت سر بگذاره، خط بزنه و
تصویر درستری هم تو ذهن خواننده ایجاد بکنیم تا اینکه هی دور خودمون بچرخیم و ندونیم داریم چی کار میکنیم. نکته‌ای که باید تو نظرتون باشه اینه که معمولاً بین خصوصیات رفتاری و ظاهری شخصیت تو داستان تناسب وجود داره. یعنی چی؟ مثلا ما کمتر انتظار داریم که یه قلدر، یه شخصیت قلدر عینکی باشه، یا مثلا یه فردی که آرزوش جایزه نوبل بردنه رو صورتش خالکوبی مثلا شیطان داشته باشه. نمونه های تضاد رفتاری و ظاهری تو شخصیت ها وجود داره و گفتیم معمولاً، ولی برای افرادی که تو ابتدای مسیر داستان نویسی هستن و خلق شخصیت، بهتره که به شباهت ها اکتفا بکنن و قضیه ماندگاری شخصیت تو ذهن خواننده رو خیلی برای خودشون سخت نکنن. ما نمونه هایی داریم از کاراکترهایی که ظاهرشون با رفتارشون فرق میکنه و همون باعث نقطه مثبت اون شخصیت پردازی و خلق شخصیت شده، ولی خب این ریزکاری ها و تکنیک هایی هم داره این روش که شاید تو مرحله اول اگه این کار رو انجام بدیم برای خلق شخصیت، چند تا پله رو جا گذاشتیم و اون مرحله یادگیری رو پشت سر نذاشتیم. پس تو این مرحله اکتفا میکنیم به تناسب بین خصوصیات ظاهری و خصوصیات رفتاری. حالا بعضی از خصوصیات ظاهری هم هستن که با خصوصیات ظاهری بیولوژیکی مثل قد و رنگ چشم و اینجور چیزا فرق دارن و به انتخاب خود شخصیتن. این خصوصیات ظاهری هم که اختیاری هستن مهمن و باید تو پروفایل شخصیت باشن. چرا؟ چون که طوری که انسان‌ها به ظاهرشون میرسن نشون دهنده فرهنگ و گروه اجتماعی که بهشون تعلق دارن و در پس این انتخاب‌های ظاهری خب نکاتی هستش که میتونیم از این طریق یه سری اطلاعات به خواننده بدیم. مثلا فردی که همیشه کت و شلوار و کراوات میپوشه در دیدگاه عموم جامعه اینطوری به نظر میرسه که ممکنه کار جدی و مهمی داشته باشه و جلسات زیادی رو تو طول روز برگزار بکنه و احتمالش کمتره که مثلا این شخصیت به فرهنگ و سبک زندگی هیپی وار و اینها علاقه داشته باشه. از طرف دیگه از فردی که مثلا هودی و شلوار گشاد میپوشه اونقدی عموم افراد انتظار ندارن که کار اداری داشته باشه اگه وسط روز با این تیپ تو خیابون ما ببینیمش و فکر میکنم مردم احتمالاً منبع درآمدش از راهی به جز راه کارمندی و اداری و اینها هستش. این قضیه در مورد نوع آرایش خانم ها و مدل لباسی که میپوشن هم صدق میکنه. سعی کنید از خصوصیات ظاهری اختیاری شخصیت هم طوری استفاده کنید که در خدمت خصوصیات رفتاریش باشه. مثلا اگه با یه شخصیت با هدف برنده شدن توی مسابقه المپیاد طرفین، نیاین لباس رپری تنش بکنید. یه تناسبی توی این قسمت هم در نظر بگیرید. پس این قانون همیشگی نیست، ولی دوباره تکرار میکنم، برای کسایی که دارن شخصیت پردازی و خلق شخصیت رو شروع میکنن بهتره که این تناسب رو رعایت بکنن، هم توی رفتار و ظاهر و هم توی خصوصیاتی که خود فرد انتخاب میکنه. حالا این شخصیتی که تا اینجا ساختیم قرار نیستش که توی محیط ایزوله رها بشه. باید این شخصیت جون بگیره و باعث شکلگیری داستان بشه. هنوز این شخصیت ما زنده نیست، ولی چجوری باید این شخصیت رو هویت بهش بدیم و زندهش بکنیم؟ با 2 تا کار، با کنش‌ها و با واکنش‌ها. شخصیت با کنش‌ها و واکنش‌هاش مسیر داستانی رو رقم میزنه و زنده میشه. داستان رو هم زنده میکنه علاوه بر این که خودش زنده میشه. اول از کنش‌های شخصیت شروع میکنیم. کاراکتر عملی انجام میده، تصمیم میگیره و اتفاقی رو رقم میزنه. این کنش‌ها از خواسته ها و انگیزه های شخصیت نشأت میگیره. مثال میزنم. شخصیت داستان با اینکه معلولیت جسمی داره ولی از هدفش برای اینکه قهرمان 2 سرعت بشه دست نمیکشه، تمام تلاشش رو میکنه، موانع رو کنار میزنه تا به هدفش برسه. تلاش شخصیت و مجموعه کنش هایی که انجام میده مسیر داستانی رو رقم میزنه. اینجا
شخصیت ما تصمیمی گرفته و اتفاقی رو رقم زده، عملی انجام داده که این اعمال از خواسته ها و انگیزه هاش اومده، پس کنش هاش باعث جون گرفتنش شد. مورد بعدی واکنش های کاراکتره. تو این قسمت اتفاق میفته یا یه رفتار از یه فرد دیگه سر میزنه و کاراکتر حالا نسبت به اون واکنش نشون میده. اتفاقهایی که شخصیت بهشون واکنش نشون میده معمولاً از حوزه اختیاراتش خارجه و جزو تقدیر به حساب میاد. مثال میزنم، شخصیت داستان تو نیمه شب حیوان خونگی یکی از همسایه ها رو زیر میکنه. وقتی که مثلا خیلی خواب آلوده این حیوان رو زیر میکنه. الان توی این حالت قرار گرفته که باید یه تصمیم بگیره که آیا بیاد بگه که من این کارو کردم یا نه، و عواقب این تصمیم رو، این کاری که کرده رو به عهده بگیره یا به عهده نگیره، یا هر تصمیمی که میگیره یه عواقبی داره. نوع واکنش کاراکتر به اون اتفاقی که افتاده که شاید اول داستان راجبش صحبت بکنیم، اون مسیر داستانی رو رقم میزنه و در جریان این کنش ها و واکنش هاست که شخصیت زنده میشه و هویت میگیره. یه نکته مهم اینکه وقتی داستان‌های نویسنده‌های تازه کار رو میخونید، این منفعل بودن کاراکترها، یعنی اینکه نه چیزی میخوان، نه انگیزه‌ای دارن و نه تلاشی میکنن، نه واکنشی نشون میدن، فقط همینطوری دارن میچرخن اون وسط، این خیلی تو چشم میاد. و یه مورد دیگه اینه که نه، اتفاقا خیلی هم یه چیزای مختلفی میخوان، کارهای مختلفی میخوان انجام بدن، تصمیمای مختلفی میگیرن، ولی انگار اینها بهشون دیکته شده توسط نویسنده و این کاراکترها انگار یک شخصیت‌های تصنعی و عروسک‌های خیمه شب بازی نویسنده هستن. پس حواستون به این دوتا مورد باشه که در وهله اول کاراکتر رو بهش یک خواسته‌ای بدیم و در مرحله دوم اینکه یک خواسته رو بهش به زور ندیم که مثلا تو باید الان دوست داشته باشه این کارو کنی. چرا؟ چون که نویسنده تو مسیر داستان این رو در نظر گرفته. ما باید شخصیت رو خلق بکنیم و بعد اون شخصیت ادامه بده و تصمیم ها رو بگیره، نه مایی که بیرون نشستیم بگیم الان این کارو کن، بعد این کارو کن، بعد این کارو کن. ما گفتیم خداگونه باید رفتار بکنه نویسنده. منظورمون این نیستش که بیاد تمام کارا رو بگه الان این کارو کن، بعد این کارو کن، بعد این کارو کن، بعد این میشه، بعد این میشه، بعدم ناراحت میشی و بعدم مثلا تمام میشه میره. نه، این شکلی نباید عمل بکنیم. تا اینجای کار ما هر کاری برای خلق شخصیت تو داستان کردیم فقط یا توی ذهن خودمون بوده یا توی دفتر یادداشتمون و اصلا ممکنه اون چیزی که توی پروفایل هستش و اون چیزی که تو ذهن خودمون ساختیم با اون چیزی که خواننده ممکنه بدونه راجع به شخصیت ما فرق کنه کاملا. برای اینکه بتونیم اون خصوصیات رو به اون چیزی که تو ذهن خواننده میسازیم نزدیکتر کنیم و این بشه یکی، باید از تکنیک های شخصیت پردازی استفاده کنیم. شخصیت پردازی یعنی این که خواننده بتونه شخصیت ما رو بشناسه، بهش به عنوان یک پردازش نگاه کنید که مثلا 0 تا 100 داره پر میشه. هر چقدر ما این کارا و تکنیک‌های شخصیت پردازی رو انجام بدیم، اون شخصیت درصد بیشتری تو ذهن خواننده ساخته میشه و نزدیک میشه به اون پروفایلی که ما تو ذهنمون داریم. چون تو خیلی از داستانا مثلا خود نویسنده فکر میکنه یه شخصیتی ساخته که مثلا خیلی ترسوه، بعد داستانو میخونه خواننده بعد اصلا احساس ترس رو نمیکنه. اینجا مشکل چیه؟ مشکل اون شخصیت پردازی است. یعنی اون شخصیته و اون پروفایله که قبل از اینکه داستانو بنویسه نویسنده در نظر گرفته اصلا با اون چیزی که خواننده میخونه فرق داره و نتونسته این کارو انجام بده، پس تو شخصیت پردازی ضعف داره. راجع به شخصیت پردازی صحبت کنیم. ما دو نوع شخصیت پردازی داریم: شخصیت پردازی غیر مستقیم و شخصیت پردازی مستقیم. اول از شخصیت پردازی غیر مستقیم شروع میکنم. دوباره به آدم‌هایی که تو دور اطرافتون میبینید توجه بکنید. سعی کنید ظاهرشون رو بذارید کنار و توصیفشون بکنید. میتونید یه نفر که خیلی خوب میشناسیدش رو انتخاب بکنید. مثلا من یکی از دوستامو انتخاب میکنم و سعی میکنم که با چند تا صفت توصیفش بکنم. مثلا میگم زود رنجه و میگم محافظه کاره.
حالا تو مرحله بعدی به این فکر میکنم که چی باعث شده من فکر کنم که این صفات رو داره یا اینطوری بشناسمش. خب این که دوستم مثلا محافظه کاره، دلیلش اینه که چند سال پیش وقتی که یه فرصت خوب براش پیش اومد تا مهاجرت بکنه این کارو نکرده، جا زده. یا اگه زود رنجه، دلیلش اینه که وقتی یه نفر با صدای بلند باهاش صحبت کرده چند وقت پیش، دیدم که آیا بهش برخورده و کلی ناراحت شده. پس تو دنیای واقعی دلیل شناخت ما از افراد به کنش و واکنش های رفتاری فرد نسبت به یک اتفاق برمیگرده. یعنی اون چیزی که ما رو صحبت کردیم راجبش که باعث میشه به کاراکتر جون بده و باعث میشه مسیر داستان رو شکل بگیره، این همون چیزیه که شخصیت پردازی غیر مستقیم رو میسازه. هیچ وقت این دوست من خودش نیومده این رو به من بگه که منو اینطوری قضاوت کن، من محافظه کارم، من زود رنجم. من از دل اتفاقها، رفتارها و واکنشهاش نسبت به اتفاقها و سایرین یه قضاوتی ازش داشتم. تو داستان هم باید درست همچین فرایندی تو ذهن خواننده شکل بگیره. یعنی خودش به این نتیجه برسه که این کاراکتر زودرنجیه یا این کاراکتر محافظه کاره. برای اینکه بیشتر واضح بشه دوباره تکرار میکنم که کنش‌های کاراکتر یعنی اتفاقهایی که کاراکتر رقم میزنه و از خواسته هاش میاد، و واکنش‌های اون اعمالیه که از خودش نسبت به اتفاقهای اطرافش نشون میده. مثلا به جای اینکه برای خواننده من بیام تو شخصیت پردازی غیر مستقیم کلمه زودرنج رو بیاین بگین توصیف مستقیم، بگین محسن مثلا دوست من محسن خیلی زودرنجه، اینو میذارید کنار، اتفاقی رو ترسیم میکنم که نشون بده این دوست من که اسمش محسنه چرا زودرنجه. یعنی در اصل با این کار داریم کلمات توصیفی رو که تو دفترچه خودمون نوشتیم رو تبدیلش میکنیم به اتفاقها و واکنشها و اون رو به خواننده نشون میدیم. این شخصیت‌های داستان باید خودشون رو نشون بدن، نه شما به عنوان نویسنده. همینطور که تو دنیای واقعی هم همینطوریه، هر فردی مسئول رفتار خودشه. یعنی هر عملی که ازش سر میزنه باعث میشه که اون هویتش رو بسازه. خب این شد از اولین سبک شخصیت پردازی که بهش میگن شخصیت پردازی غیر مستقیم، و ما از طریق رفتارها و کنش‌ها و واکنش‌ها متوجه میشیم که این شخصیت چجوریه و معرفی میشه به خواننده. تو روش بعدی معرفی مستقیم یا شخصیت پردازی مستقیم درست عکس اینه. به جای اینکه به خواننده برای ساخت شخصیت سرنخ بدیم، صاف و مستقیم این اطلاعات شخصیتی رو منتقل میکنیم به خواننده. یعنی چی؟ یعنی میایم میگیم که ظاهرش رو خیلی مستقیم میایم توصیف میکنیم، یا بخشی از زندگی نامش رو یا بک استوریش رو میایم راجبه صحبت میکنیم. این نوع شخصیت پردازی مستقیم معمولاً در اولین تماس خواننده با شخصیت اتفاق میفته و به یک سری سوالهایی پاسخ میده که تو ذهن خواننده شکل میگیره. مثلا سوالهایی مثل این که این کاراکتر کیه، از کجا اومده، چه شکلیه، و یه سوالای این چنینی رو تو ذهن خواننده به وجود میاد، جواب میده و مستقیم هم جواب میده. یعنی نمیذاره که از پس داستان تو خواننده متوجه بشی که چه اتفاقی افتاده، نه، صاف و مستقیم میاد جواب این سوالها رو میده. توی شخصیت پردازی مستقیم یه چیزی رو خیلی باید بهش توجه بکنید، این که خوانش متن یک فرایند کاملا پویاست و خواننده انتظار داره که خودش متن رو تجربه بکنه و اگه بیش از حد این حضور خداگونه نویسنده رو احساس بکنه که الان داره میگه این زودرنج، این فلانه، این حالت قضاوت رو به وجود بیاره، هی راجع به این توضیح بده، راجع به اون توضیح بده، خواننده رو انگار از دنیای خیالی داستان دور میکنه و این تو ذهن ما این رو به وجود میاره که باید تو استفاده از شخصیت پردازی مستقیم خیلی ولخرجی نکنیم. یعنی هی هر کاراکتری که اومد و مثلا ما شروع نکنیم بگیم خب این شکلیه، از فلان جا اومده، قیافش این شکلیه، خانوادهش اینطوری بوده. من داستان‌های نویسنده‌ای رو دیدم که مثلا توصیف یه راننده تاکسی که تو مسیر کاراکتر داره میره هم داریم تو داستان. خب به دردمون نمیخوره، اصلا کارایی نداره، کارکردی نداره این قضیه و قرار نیست تمام این سوال‌ها رو بخوایم جواب بدیم. یا بعضی وقتا مثلا دو تا کاراکتر دارن تو مترو با هم دیگه دعوا میکنن، کاراکتر اصلی اون با یه کاراکتر دیگه، بعد
تمپو خب اونجا خیلی باید بره بالا، اونجا خیلی باید سریع اتفاق رقم بخوره، ولی یهو میبینیم که استاپ شده، بعد داره قیافه اون کاراکتری که داره دعوا میکنه رو داریم توصیف میکنیم، یا اینکه این کیه، یا مثلا چه کیفی دستش بود. خب این دو اهمیتی نره، اونجا اون دعواه. پس به اون کارکرد صحنه و به اون مسیر داستان هم باید توجه بکنیم و این حضور حالا خداگونه که من راجع به صحبت کردم تو این قسمتمون رو هی تو چش خواننده نکنیم که من همه کارم و الان این زودرنج، این شکلیه، این خانواده‌اش این بوده، این از فلان جا اومده، گذشته‌اش این بوده. یعنی همش هی اطلاعات رو به صورت مستقیم من بخوام تحویل خواننده بدم، اینطوری نباشه. تو این قسمت سعی کردم که کلیت بحث شخصیت ساختن و شخصیت پردازی رو راجبش صحبت بکنم و تکنیکاش. این قسمت خیلی قسمت مهمی از دیدگاه خودم و اینکه داستانی شکل نمیگیره بدون وجود شخصیت، این خب خیلی اهمیت داره. اینکه خیلی از آدما نمیدونن راجع به چی بنویسن، این میتونه یه نقطه شروع باشه براشون که آقا اصلا نمیخواد به این فکر کنی که من راجع به چی بنویسم، شخصیت بساز. یه آدمی که میشناسی رو ورش دار، بیارش تو دفترت، یه اتفاق بد براش به وجود بیار، یه اتفاق خوش براش به وجود بیار، ببین چه جوری رفتار میکنه. اگه کاراکترت کاراکتر زودرنجیه، ببرش توی رابطه عاطفی که گیر کرده و خیلی داره اتفاقهایی میفته که این زودرنجی داره میشه پاشنه آشیلش و داره اذیتش میکنه. چیکار میکنه تو اون شرایط؟ میتونه بیاد بیرون، نمیتونه بیاد بیرون، ادامه میده، اگه ادامه بده چی میشه؟ و خب این کلی خودش مسیر رو برای نویسنده‌های تازه کار باز میکنه برای اینکه رو شخصیت مانور بدن. ممنون از اینکه با نویسندگی خلاق همراه بودین. امیدوارم که این قسمت براتون مفید بوده باشه. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.